سلام بچه‌ها، خوش اومدیم به یه ویدیو دیگه از کانال تاندر استریک. امروز اومدیم که بریم بهترین فیلتر شکن برای اکسید یا حالا هر چیز دیگه و یوتیوب رو بهتون معرفی کنم. خب لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره، بدون معطلی بزن بریم سراغ ویدیو. شما تلگرامتون رو باز میکنید و میایین داخل این کانالی که همینطور داریم مشاهده میکنید. لینک این کانال رو داخل کامنت ها واسهتون پین کردم. شما وقتی وارد این کانال بشید میتونید اینجا کلی کانفیگ ببینید که واسه برنامه های مختلف هست که ما در این ویدیو میخوایم آموزش برنامه ویتوری رو بهتون بدیم. شما میایید داخل اینجا میبینید که کلی کانفیگ هست و یکی از این کانفیگ ها رو کپی میکنید. خب به عنوان مثال ما اینو کپی میکنیم. حالا شما میخواید مثلا اینو کپی کردید فکر کنید فیلتر شکن رو بس شه، ولی نه، شما وارد برنامه ویتوری میشید، اضافه بالا و روی پیکربندی رو از کیبورد وارد کنید رو کلیک میکنید که یعنی هر چیزی که شما کپی کردین رو اینجا واسه تون پیست کنه. اینجا ببینید که واسه ما دو نوع چیز جدید آورد. خب شما روی این علامت پایین میزنید که میبینید واسه تون وصل شد به سرعت و اینجا اگر این قسمت رو بزنید واسه تون میگه که کار میکنه کار نمیکنه، سرعتش چجوری و اینا. حالا میبینید که الان واسه من کار نکرد، میگه اینترنت شما شناسایی نشد. و حالا مثلا من یه فیلتر دارم که خیلی سرعتش خوبه، میبینید که نوشته اتصال شد و پینگ شما 353 است و 353 پینگ بسیار خیلی خوبیه که شما میتونید اگر بخوای بری یوتیوب میتونید فیلمی که دارید نگاه میکنید و بدون هیچ قطع و وصلی نگاه کنید، حتی با کیفیت بالا. و این میبینید که پینگ خوبه و اگر هم بخواید دوره قطعش کنید میتونید اینجا این دکمه رو بزنید و قطعش کنید. حالا فکر کنید شما مثلا میخواید رفیقتون بهتون گفته من مثلا کانفیگم خوب نیست، یکی واسم ارسال کن. حالا شما اینو خیلی وقت پیش پیستش کردین و نمیتونید اونو واسش ارسال کنید. شما چیکار میکنید؟ این علامت شیر رو اینجا میزنید و روی QR کد میزنید. اینجا میبینید که یک QR کد به ما نمایش میده. شما واسه اینکه واسه دوستتون بفرستید میتونید یه اسکرین شات از این صفحه بگیرید، یا اگه دوستتون کنارتونه میتونید یه اسکرین شات از این صفحه بگیرید یا این QR کد رو اسکن کنید. حالا مثلا این QR کد داریم، ما چجوری باید اسکنش کنیم؟ روی این به اضافه بالا بازم میزنید و اینجا نوشته پیکربندی را از QR کد وارد کنید. این گزینه رو میزنید و اونجا اون بالا دوربین رو میزنید. اگه من اون رو بزنم فکر کنم رکورد قطع بشه. خب شما این بالا رو میزنید و واسه تون دوربینتون فعال میشه و اگر این صفحه QR کد باشه میبینید که به سرعت بالا میاره و اولین چیز اینجا قرار میگیره که میتونید بزنید متصلش کنید و استفاده کنید. لطفا حمایت کنید، چنل رو تازه زدم. خب قرار کلی فعالیت انجام بدیم، حالا از چیت اکسید، ماینکرافت و گیم های دیگه که به پیشنهاد خودتون باشه یا پیشنهاد من باشه و امیدوارم که این ویدیو لذت برده باشید و اگر این ویدیو واسهتون کاربردی بود میتونستید ازش استفاده کنید. از شما خواهش میکنم که کانال رو سابسکرایب کنید و لایک و کامنت هم یادتون نره و تا یه ویدیوی دیگه خدا حافظ.